امسال سال ماره. برای همین تصمیم گرفتم این مار رو برای خودم ببافم و به عنوان اکسسوری برای سال جدید استفاده کنم. که البته شما به سلیقه خودتون میتونین تغییرش بدین و یا حتی بلندتر ببافینش و به عنوان گردنبند استفادهش کنین. پس اگه تو هم میخوایی که نماد امسال رو به عنوان اکسسوری توی استایلات استفاده کنی، در ادامه ویدیو با من همراه باشین. من برای بافت این ماری این سایز از ماری که توی اینترو دیدین تقریبا از سری 3 کریستال سایز 2 شیشه‌ای استفاده کردم که میتونین از خرازیا به راحتی تهیه کنین و همچنین کریستال شیشه‌ای سایز 2 مشکی برای چشماش به 2 عدد احتیاج داریم. و تقریباً 6 متر نخ ماهیگیری شماره 3. همچنین از تقریباً 150 سانت سیم مفتول استفاده کردم. 150 سانت از نخ ماهیگیریتون جدا کنین. برای شروع داخل نختون 3 تا دونه مهره بندازین. به این شکل سومی رو تو دستتون نگه دارین. به این صورت و با سر دیگه نخ به این شکل ببافین. به صورت مخالف سر دیگه نخ رو واردش کنین. به این شکل 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 3 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه 2 تا دونه مهره بندازین داخل یکی از سرای نختون. فرقی نداره کدوم. به این شکل حالا دومی رو تو دستتون نگه دارین. به این صورت و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین یا به اصطلاح ببافین. به این شکل 2 انتهای نخ رو همسر کنین. بچه این کار همسر کردن که 2 انتهای نخ رو برمی چسبونیم و میکشیم رو واسه این کار انجام میدیم که چون نخمون جدیده 2 سرش یه اندازه باشه در ادامه. این کار رو تا 3 تا خونه اولی که میبافیم ادامه میدیم. بعدش 2 انتهای 2 سر نخمون یک اندازه میشه تقریبا. یکیش بلند نمیشه در ادامه، یکیش خیلی کوتاه. به این شکل این از خونه دوممون که دوباره یه خونه 3 تاییه. اینجا دوباره داخل یکی از سرای نخمون 3 تا دونه مهره میندازیم. فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی و یا همون آخری رو تو دستتون نگه دارین. به این شکل و با سر دیگه نخ به این صورت همسر کنین 2 انتها رو و بعد بکشین. به این شکل خونه سوم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بچه اینجا برای ادامه همونجور که میبینین یه نخ بالا داریم که به این سمت بیرون بافت هست و یه نخ پایین که به سمت بافتمون هست. این نخ پایین رو این نخ رو از این مهره کناریش از این مهره رد کنیم. بچه تمامی مراحل رو با من بیاین و هی به تصویر نگاه کنین که داره چه اتفاقی میفته که اشتباه نکنین. الان اینجا 2 تا دونه مهره بندازین داخل این نخ بالاتون. به این شکل دومی رو نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. دیگه اینجا لازم نیست همسر کنین. به این شکل 4مین خونمون هم تشکیل شد که دوباره اینجا هم یه خونه 4 تاییه. اینجا دوباره بچه یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت و یه نخ پایین به سمت بافتمون. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش رد کنین. این مهره که بهتون اشاره میدم. به این شکل و اینجا دوباره 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالاتون که این نخ هست. به این شکل دومی رو تو دستتون نگه دارین به این صورت و با سر دیگه نخ به این شکل ببافین. به این شکل خونه پنجممون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه دوباره این نخ پایینمون که به سمت بافت هست رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. یعنی در مجموع از 2 تا مهره. ببینید اینجا نخ پایینتون رو پیدا کنین که این نخه که به سمت بافت هست و از مهره کناریش و از این مهره کناریش رد کنین.
این اولین مهره. اینم دومی. اینجا داخل یک از سرای نختون یه دونه مهره بندازین و با سر دیگه نخ ببافین. ببینین یه دونه مهره میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ به این شکل میبافین. الان ببینید بچه ها، اولین مرحله از بافتمون تکمیل شد. اینجا میبینین دو سر نخمون از یه دونه مهره اومده بیرون. ما میخوایم ادامه بافت و مرحله دوم بافت رو روی این 4 تا مهره‌ای که الان داخل یه دونش هستیم رد کنیم. خب الان برای ادامه 4 تا دونه مهره بندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل 4می رو تو دستتون نگه دارین به این صورت و با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل اولین قسمت از بخش دوم بافتمون تشکیل شد که یه خونه 5 تایی از همین جور که میبینیم. الان برای ادامه دوباره یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت و یه نخ پایین داریم به سمت بافت. بچه اون 4 تا مهره‌ای که بهتون نشون دادم همین یکم پیش، الان باید به این نخ پایین رو از این مهره کناری که یکی از اون 4 تا مهره هست رد کنیم. و الان اینجا داخل نخ بالاتون یه دونه مهره مشکی و یه دونه رنگی بندازیم. مشکی رو به عنوان چشمش استفاده میخوایم بکنیم. به این شکل رنگی رو تو دستتون نگه دارین. به این شکل و با سر دیگه نخ به این صورت ببافیم. به این شکل این خونمون که یه خونه 4 تایی هست به این صورت تشکیل شد. دوباره برای ادامه نخ پایین رو از این مهره کناریش، این مهره که جزو همون 4 تا مهره هست که بهتون نشون دادم، رد می‌کنیم. و داخل نخ بالا 3 تا دونه مهره میندازیم. به این شکل سومی رو نگه می‌دارین و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل خونه بعد هم که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. الان اینجا میخوایم آخرین خونه از این بخشمون هم ببافیم که اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش، این مهره، از این مهره هم رد میکنیم، از 2 تا مهره. نگاه کنین، بذارین با خودکار بهتون نشون بدم. از این مهره و از این مهره. به این شکل و با یه دونه مهره مشکی میبافیم. به این شکل. میبافیم. به این شکل این خونمون هم تشکیل شد و قسمت دوم بافتمون به اتمام رسید. الان میخوایم شروع کنیم به بافت قسمت سوم. خیلی خب بچه ها، ببینین الان برای شروع قسمت سوم الان میبینید دو سر نخمون از این مهره مشکی که چشم مارمون باشه اومده بیرون. در ادامه واسه این قسمت ما میخوایم روی این 6 تا مهره کار کنیم. میبینین 4 تا رنگی و 2 تا دونه مشکی. الان داخل یک از سرای نختون 4 تا دونه مهره بندازین. به این شکل 4می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون و توی دستتون نگه دارین. به این شکل و با سر دیگه نخ ببافین. این شکلی اولین خونه از بخش سوممون تشکیل شد که یه خونه 5 تاییه. الان برای ادامه اینجا یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت و یه نخ پایین داریم که به سمت بافتمون هست. اینجا نخ پایینتون رو، این نخ رو از مهره کناریش که این مهره باشه
که میشه یکی از اون 6 تا مهره‌ای که اون اول بهتون اشاره کردم رد کنی. به این شکل. و حالا 2 تا دونه مهره داخل نخ بالاتون بندازین و با نخ پایین ببافین. به این شکل. دومی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون و توی دستتون نگه دارین. به این شکل. و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل دومی خونه از بخش سوممون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. الان برای ادامه دوباره نخ پایینتون رو از مهره کناریش که دوباره یکی از اون 6 تا مهره اولیه هست که بهتون نشون دادم رد کنین. به این صورت و 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. به این شکل سومی خونه از این بخشمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. الان برای بافت خونه بعد نخ پایینتون رو از مهره کناریش که اون یه دونه مهره از اون 6 تا مهره اولی که بهتون نشون دادم باشه رد کنین که میشه چشم مارمون. نخ پایین رو از مهره کناریش که این چشم هست رد کنین. و داخل نخ بالا 3 تا دونه مهره بندازین و با نخ پایین ببافین. به این شکل سومی رو بیارین سر نختون. به این صورت و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل خونه 4م از بخش سوممون که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه دوباره نخ پایینتون رو از مهره کناریش که این مهره باشه رد کنین. این مهره. دوباره یکی دیگه از اون 6 تا مهره که اول بهتون نشون دادم. به این شکل و حالا 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. به این شکل خونه 5ممون از بخش سوم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. الان میخوایم خونه آخر از این بخشمون رو ببافیم. نخ پایین رو از مهره کناریش و از این مهره از اولین خونه این بخش رد کنیم. بذاریم با خودکار نشونتون بدم. از این مهره که آخرین مهره از اون 6 تا مهره هست که اول بهتون نشون دادم و از این مهره که جزو یکی از این مهره‌های خونه اول این بخشه. به این شکل الان بین 2 سرنخمون 3 تا دونه مهره هست. خونه آخر از این بخش خونه 4 تاییه. پس با یه دونه مهره که میندازیم داخل یک از سرای نخمون فرقی نداره کدوم بافت این خونه رو و این بخش رو به اتمام میرسونیم. میبافیم. این صورت اینم از خونه 6م از بخش سوم که خونه آخر هست و بخش سوممون به این ترتیب به اتمام رسید بافتش. الان میخوایم با هم دیگه شروع کنیم به بافت بخش 4م. ببینین مارتون رو به این شکل جلوی خودتون قرار بدین که این سرش به سمت خودتون باشه، این 2 چشماشه. حالا این سر نخ سمت چپتون رو از مهره کناریش که این مهره باشه این مهره رد کنین. و حالا داخل اون یکی سر نختون این نخ سمت
بالا و یه جوی راستتون 3 تا دونه مهره بندازین و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل سومی رو تو دستتون نگه دارین و ببافین. به این شکل اولین خونه از بخش 4ممون که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه ببینید الان دوباره اینجا یه نخ بالا داریم که به سمت بیرون بافت هست و یه نخ پایین داریم که به سمت بافت. این نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنید. از این مهره کناری دقیقاً نخ پایینتون. و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این شکل دومی خونه از بخش 4ممون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. و دوباره از این مهره کناریش هم رد کنیم. بچه اینجا مهره از مهره قبلی فاصله داره ولی اوکیه. نگاه کنیم. رد میکنیم. نگاه کنین نخم رو میبینین؟ این 2 تا مهرمون بود که رد کردیم فاصله داشتن ولی اوکیه. میخوایم یکم اینجا جمع‌تر بشه. حالا بین 2 سر نختون 3 تا دونه مهره هست. میبینیم؟ 1 2 3. این خونه یه خونه 5 تاییه. پس باید 2 تا دونه مهره بندازیم داخل نخ بالامون و ببافیم. اینم از خونه بعدی که یه خونه 5 تاییه. برای بافت خونه بعد نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنیم. این مهره. بچه اینجا 3 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالاتون. به این شکل. بچه اینجا توجه کنین بافتمون قرار متفاوت باشه. کاری به این نخ پایینتون فعلا نداشته باشین. همین نخیتون که داخلش 3 تا دونه مهرتون رو انداختین سرش رو بیارین. این 3 تا مهره همین پایین باشه. خب سر نختون رو بیارین و ببینین اینجا سر نختون رو از این اولین این 3 تا مهره از این پایین. خب بعد بیاین رد کنین به سمت خارج کار. نگاه کنین همین کاری که من دارم میکنم و اینکه حواستون باشه این 3 تا مهرتون همین نزدیک بمونه. اگه بره پایین کارتون سخت میشه. نگاه کنین الان همین سر نخم رو به این شکل از این مهره اولیه رد میکنم. این 3 تا مهره رو هی هول بدین همین پایین بمونه و اینو بکشین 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 به این صورت. این همچین حالتی به وجود اومد. می‌بینین؟ به این شکل. و اون 3 تا مهره رو که وقتی دارین نختون رو از مهره اول رد میکنین همون پایین نگه دارین که این قشنگ این خونه 3 تایی همین پایین بمونه. مثلا اینجا تشکیل نشه چون ممکنه همینجا بمونه و بعد پایین نیاد. خب الان به این شکل شد. این خونمون یه خونه 3 تاییه که این بالا تشکیل شد. حالا یه دونه مهره بندازین داخل نخ بالاتون و با نخ دیگه‌تون ببافین. به این شکل. و حالا بیارین سر نخ و با اون سر نختون ببافین. به این شکل یه خونه 4 تایی اینجا تشکیل شد. حالا بچه‌ها اینجا نخ پایینتون رو این نخ رو از این مهره کناریش این مهره و بعد این مهره رد کنین. در مجموع از 3 مهره. اول از این 2 تا مهره کنارش رد میکنین که نزدیک به هم هستن.
حالا از این سومی که یکم از این دوتا فاصله داره ولی اوکی، میخوایم یکم کار جمع بشه. به این شکل از این 3 تا مهره رد شده. حالا یه دونه مهره میندازیم داخل یه سر نخمون، فرقی نداره کدومو، میبافیم. به این شکل این خونمون که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. الان بافت قسمت 4 به اتمام رسید. الان میخوایم با هم دیگه شروع کنیم بافت قسمت 5 رو. خیلی خب بچه ها ببینین الان یه نخ بالا داریم اینجا و یه نخ پایین به سمت بافت. اینجا این نخ بالاتون رو یادتون میاد توی قسمت قبل یه خونه 3 تایی این شکلی تشکیل شد. الان بیاین نخ بالاتون رو از این مهره از این خونه 3 تایی رد کنیم. به این شکل و حالا 2 تا دونه مهره بندازین داخل همین نخ بالاتون و ببافین. به این شکل دومی رو میارین سر نخ و به این صورت و با نخ دیگه میبافین. به این شکل اولین خونه از این قسمتمون از قسمت 5مون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه این نخ پایینتون رو از مهره کناریش از این مهره رد کنید. و حالا 2 تا مهره بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. خیلی خوب. دومین خونه از این قسمت 5مون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه نخ پایینمون رو این نخ رو از مهره کناریش که این مهره باشه رد میکنیم. و یه دونه مهره میندازیم داخل نخ بالامون و میبافیم. خیلی خوب. این خونمون که یه خونه 3 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد نخ پایین رو از 2 تا مهره کناریش باید رد کنیم. این مهره میشه و این مهره. یکم مثلا فاصله دارن ولی اوکی. به این شکل و حالا یه دونه مهره میندازیم داخل یه سر نخمون، فرقی نداره کدوم، و میبافیم. به این شکل خونه آخر از این بخش 5مون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بچه‌ها خیلی خوب، بافتمون تا اینجا که 5 قسمت رو با هم دیگه بافتیم تکمیل شد. بذارین کنار مارتون رو و الان واسه ادامه کار احتیاج داریم به سیم مفتول که از خرازی‌ها میتونین تهیه کنین و حالا طولش به سلیقه خودتونه، اینکه بخواین چه شکلی روی دستتون قرار بگیره یا کلا چه استفاده از این مارتون بکنین. من میخوام دور دستم این رو استفاده کنم و ببینیم که چقدر میخواین. برای مچ دست من با اون شکل استفاده‌ای که میخوام باش انجام بدم تقریبا میشه 30 سانت. به هر اندازه‌ای که میخواین اون رو اندازه بگیریم با مفتولتون و بعد به اندازه 4 برابرش مفتول رو ببریم. اینجا اگه نختون رو مفتولتون رو بیشتر ببریم مسئله نیست، ولی حواستون باشه که کمتر از اون چیزی که میخواین و احتیاج دارین نبرین. مثلا مال من که 30 سانت بود، ضرب در 4ش که کنیم میشه 120 سانت، یعنی همون 1 متر و 20 سانت. الان من میرم اندازه مورد نیازم مفتولم رو میبرم و شما هم برید ببرید و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب، حالا مفتولتون رو بیارین همون مقداری که بریدین رو و الان روی هم دیگه بذارینشون تا کنین که 2 قسمت بشه. اینجوری 2 انتهاش رو بگیرین و بعد حالا به این شکل کارمون این اون سرش نگاه کنین، اون سرش و حالا این سرش به این شکل و بعد این شکلی این رو بذارین رو هم دیگه به هم بچسبونینشون. این 2 انتها رو بگیرین به هم دیگه بچسبونین و
به این شکل میشه. میبینیم؟ به این صورت. و حالا اینجا رو شروع کنیم این سیم مفتولتون رو به همدیگه پیچوندن. همین شکلی این کار رو انجام بدین تا کل این طول سیمتون رو بگیره. بچه من میرم کل این سیمم رو، این 4 تیکه رو ببینین الان 4 تیکه است. اینا رو بعد با هم دیگه بپیچونین مثل این تیکه و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ببینین من این شکلی پیچوندمش. اگه دیدین پیچوندن داره دستتون اذیت میشه زیاد نمیخواین، همینجوری که بپیچونین یا اینکه از 2 تا دنباری که حالا انبار دست استفاده کنین این شکلی بپیچونینش. خب حالا تو این مرحله مارتونم بیارین و این مفتولتون رو به این شکل توی این مارتون قرار بدین. به این شکل بره یکم داخلش. اوکیه. حالا ادامه بافت رو میریم. داخل یک از سرای نختون 3 تا دونه مهره بندازین به این شکل و حالا با سر دیگه نخ ببافین. اینجا باید این مفتولتون وسط کار قرار بگیره. حواستون باشه روی مفتول نبافین. دور این مفتول میخوایم بافتمون رو انجام بدیم به این شکل. الان اولین خونه از این قسمتمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا اینجا نخ پایینتون رو از یه دونه مهره کناریش، این مهره هست فاصله هم داره با همون، رد کنیم. و بعد 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالا و ببافین. حواستون هم باشه که مفتولتون همون وسط بمونه و بافت رو دور مفتول انجام بدین. به این صورت دومی خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. الان برای ادامه و بافت آخرین خونه از این قسمت نخ پایین رو از این مهره کناریش و این مهره که میشه جزو مهره‌های اولین خونه این قسمتمون رد کنین از 2 تا مهره. و حالا یه دونه مهره بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، ببافین. مفتول وسط بمونه. به این شکل. بچه ها میخوایم ادامه بافت رو تا انتهای مفتول همین بافت رو بریم که الان دوباره با هم دیگه یه قسمتش رو میریم. دقیقا همین کاری که این قسمت کردیم 3 تا خونه 4 تایی و تا ادامه. الان دوباره میخوام یه قسمت دیگه به همین شکل ببافیم. داخل یک از سرای نختون 3 تا دونه مهره بندازیم این شکل و با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل اولین خونه از این قسمتمون هم تشکیل شد. الان نخ پایین رو از مهره کناریش این مهره رد کنیم. این مهره. به این شکل. و 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. و حالا خونه سوم و یا همون آخرین خونه از این قسمت نخ پایین رو بعد از 2 تا مهره کناریش رد کنیم. از این و این که میشه جزو مهره‌های خونه اول این قسمت. به این شکل و حالا با یه دونه مهره این قسمت رو هم به اتمام میرسونیم. به این شکل. بچه ها همین بافت رو که تو این 2 تا قسمت انجام دادیم
که هر قسمت شامل 3 تا خونه 4 تایی هست رو ادامه بدین. همین شکلی بیاین تا برسیم به انتهای مفتولتون. من ادامه میدم و جایی که نخم کوتاه شد بهتون میگم چجوری نخ اضافه کنید. ببافین تا طولی که اندازه دارین و بعد میام که بهتون بگم که چجوری کار رو به اتمام برسونید. خیلی خب بچه‌ها ببینین من تا اینجا بافتم، نخم کوتاه شد. خب الان واسه این که نخم رو مهار کنم و بخوام نخ جدید اضافه کنم، الان ببینید نخ من میبینین از یه مهره زده بیرون. یکی از سرای نختون رو بیاین دور بزنین دور این 3 تا مهره‌ای که همش داریم روش کار میکنیم. نگاه کنید. این مهره، بعد این مهره، به این شکل. حالا 2 سر نخمون به همدیگه رسیدن. نگاه کنین. حالا اینجا نختون رو گره بزنین. دوبار محکم. اولین گره، دومین گره. خیلی خب بچه‌ها، حالا 2 سر نخ رو اضافیاش رو ببرین. دیدین؟ به این شکل. دوباره تقریبا 150 سانت نخ جدا کنین و ادامه کار رو به این شکل بریم. فلسفه اضافه کردن نخ به این شکله که نختون رو ببرین دقیقا همون جایی که انگار میخواین کار جدیدتون رو شروع کنین. انگار نختون همون نخ قدیمی است. مثلا ببینین ما روی همین 3 تا مهره هی کار میکنیم دیگه. میبینین؟ هی 3 تا خونه 4 تایی میگفتیم و میایم بالا. الان سر نختون رو از یکی از این مهره‌ها، این 3 تا رد کنین به این شکل. و حالا فکر کنین دارین قسمت جدید رو شروع میکنین که 3 تا دونه مهره بعد بندازین داخله. یه سر نختون و بافتتون رو به همین شکل مثل قبل ادامه بدین و ببافین. اگه دوباره احتیاج داشتین نخ جدید اضافه کنین و همین منوال. من میرم و وقتی که رسیدم به آخر کارم میام که بهتون بگم چجوری تکمیلش کنین. ببینین من انقدر طول دادم به مارم، همینجور که میبینین تقریبا 30 سانته. ببینین 20 سانت از این بر اضافیشم اینجا 10 سانت، تقریبا 30 سانت شده. به این شکل دیگه طولش به اندازه‌ای که خودتون دوست دارین و مورد نیازتونه نسبت به کاربردش میتونه کوتاه بلند بشه. حالا هر جوری که هست با هر طولی که هست. حالا باید چیکار کنیم؟ ببینین من اینجام نخم اینجاست، بافت رو انجام دادم، طول واسم مناسب بوده، این مفتولمه. ببینید بعد این مفتولتون رو به اندازه یه مقدار بیشتر ببرین. خب مثلا من انقدر میذارم. خب همینقدر اوکیه. و حالا این ادامه مفتولتون رو خم کنین با دستاتون. به این شکل. یکم هم میتونین با انبر دست فشارش بدین یا دنباری هر چیزی که دارین. زیاد سخت نگیرین به خودتون. لهش کنین که قشنگ این وسط جا بگیره. به این صورت. حالا این شکلیه این اضافه مفتولمون به اینجاست. حالا برید به اندازه‌ای که این دیگه پیدا نباشه بازم ادامه بدیم بافتتون رو. من فکر کنم یه 2 تا قسمت دیگه که ببافم اوکی میشه. میرم میبافم، شما هم بریم ببافیم، بعد بیاین که با هم دیگه کارو به اتمام برسونیم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من 2 ردیف 2 قسمت بیشتر بافتم و الان میبینین که این ادامه مفتولمون انتهاش رو پوشش داد. الان کاری که باید بکنین، نگاه کنین بچه‌ها، دوباره میخوایم اینجا گره بزنیم. برای این کار یکی از سرای نختون رو به اون یکی سر باید برسونین. مثلا من از این استفاده میکنم، از این مهره و از این مهره کناریش رد میکنم
به این شکل و حالا به همدیگه رسیدن دو سر نخم. حالا دو سر نخ رو گره میزنم، 2 تا گره محکم بزنیم. اینم گره دوم. حالا 2 انتهای نخ رو ببریم. به این شکل بچه‌ها، اینم از این آموزش. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. این آخرین آموزشی که توی کانال توی سال 1403 آپلود میشه. پیشا پیش سال نو رو بهتون تبریک میگم. و اینکه اگه از آموزشش لذت بردین و اینکه کلا ویدیو رو دوست دارین، لطفا ویدیو رو لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین تا من با انگیزه و انرژی بیشتری سال جدید رو ویدیوهای بیشتر و خفن‌تری واسهتون بذارم. مرسی که تا انتها تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.